آمپولو تزریق کردم تا فردا صبح احتمالاً حالش بهتر میشه. شاید بشه مرخصش خیلی کرد. ممنونم. خواهش متشکرم می‌کنم. دکتر. ای مامان بزرگ خوبه. ولی اگه تو یه ذره دیرتر می اومدی چی میشد؟ حالا که اومدم دیگه. آروم باش. بیا بریم یه چیزی بخوریم. حالا تو را میری جلوتو نگاه نمی کنی؟